شنیدید میگن که طرف یه جنونی رو نیاز داره برای موفقیت. آدمای بزرگ یک دیوانگی دارن. یه سری مثال جلوتر میخوام بزنم از یه سری آدم. اصلا یه بازیه برای من دوست دارم این بازی رو یاد بگیرم و هر روز انجامش بدم. اون موقع داری دلی کار میکنی، اون موقع علاقه داری. خیلی حرفا، به این جمله فکر کنید، واقعی هم فکر کنید، درونتون رو ببینید. یعنی میخوام بگم بعضی موقع ما از ترید میترسیم، بعد به خودمون میایم 10 سال دیگه میبینیم باختای زندگیمون رو دقیقاً جاهای دیگه ای دادیم، نه اون تریدی که ازش میترسیدیم. تو گوشت رفته تو خط مقدمی، چجوری مغز تو کار میکنه که داری با خنده ادامه میدی؟ میخواید بدونید دلی کار کردن یعنی چی؟ یعنی کار اینا. خب سلام مجدد خدمت همگی. موضوع امروزمون بحث دلی کار کردنه. منتها صبر کنید، نمیخوام حرفای کلیشه‌ای بزنم. این حرفا دیدگاه خودمه، منتها بعداً توی کلاس ها دیدم خیلی افراد بهتر ازش جواب گرفتن و میخوام نگاه رو توضیح بدم. نمیدونم موضوع جذاب هست یا نه، چون معمولاً افراد دوچار چیزای نمایشی رو معمولاً افراد دوست دارن. ترید و لایف ترید و بیا بهت استراتژی یاد بدم. این خیلی مهمتره، خیلی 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 مهمتره. شنیدید میگن که طرف یه جنونی رو نیاز داره برای موفقیت. آدمای بزرگ یک دیوانگی دارن. الان کامپیوتر چیز عادیه. اون موقع که بیل گیتس و چی بود برای اپل اسمش یادم رفت، اینها دنبال کامپیوتر بودن، با اون نگاهی که داشتن که یه کامپیوتر کوچیک بسازیم همه تو خونهشون داشته باشن، یه نوع دیوانگی بود. کسی که شاید دنبال شکافت هسته اتم رفت، مرکوری، کسی که دنبال اشعه‌های پرتوزا بود و آخر سرطان گرفت مرد. حالا نمیدونستش یه بحثه، ولی ببین این یه دیوونگی توشه. خب چون حداقل اینه که اون موقع استفادهشو نمیدونستن چرا دنبال این بودن. درسته؟ این دیوونگیه رو میخوام باز کنم. این دیوونگی است که یکی دلی کار میکنه. یه سری مثال جلوتر میخوام بزنم از یه سری آدم. قبلش اینو بگم، من صحبتم اینجا عقیدتی نیست. صحبتم دیگه حالا حداقل ظاهرمو ببینید، حالا اونایی که بیشتر من میشناسن، نه بچه حزب اللهی نه طرف سیاسی مخالفی با شما دارم و تو این چیزا گیر نکنید. دارم مثال میزنم. این مثال هایی که میزنم تو همه کشورها هست، به دین هیچ ربطی نداره، حالا بعضی ربطش میدن و اینا رو ما حتی در آدم های آتیست هم میبینیم. پس میخوام بگم اینایی هم که قراره بگم مثاله، یه موقع برداشت حزبی ازش نکنید. تا حالا به این فکر کردید که خلبان جنگنده در جنگ ایران و عراق یا اصلا هر جنگ دیگه، جنگ ویتنام، هرچی، برای چی میرفته سر کار؟ یه مصاحبه میدیدم با خلبانای زمان جنگ خودمون، یه جمله‌ای بین اینا خیلی مشترکه. نه اینکه ایرانی‌ها این کارو بکنن، نه، همه سربازها زد حمام جنگ جهانی دوم، اول، نمیدونم، همیشه بوده، کاری به اونش ندارم. یه جمله خیلی باحالی رو همشون داشتن. میگفتن ما صبح که توی خونمون بلند میشدیم، بچه هامون کوچیک بودن، خواب بودن، همسرمون مثلا حالا یا بیدار بود یا خواب بود، میگفت من اینا رو بوسشون نمی کردم، خداحافظی می کردم. میگفت میترسیدم. البته یه چیزم بگم، همشون که اینجوری نبودن، چند تا شاخص توشون هست. میگفت میترسیدیم که دلمون پیش اینا جا بمونه، پامون بلرزه نریم. چرا دارم مثال جنگنده رو میزنم؟ اگه یه ذره با جنگنده و فضای جنگ و اینا آشنا باشید، یه ذره هواپیما خشنه. شاید شما فکر بکنید که هواپیما چون اون بالاست و برای خودشه خیلی امن‌تره، در صورتی که واقعا امن‌تر نیست. یعنی حتی امن‌ترین گزینش که اجکت کردن باشه خیلی داستان داره، نمیخوام واردش بشم چون بحثم به موضوع ربطی نداره. فقط در این حد بگم که یک فشار بیش از 10 جی به شخص وارد میشه، مهرهاش میشکنه، بعد شانس بیاره کجا بیفته، چترش باز بشه، رو هوا نزننش، اصابتی که به هواپیما صورت گرفته
به اجکت سیتش صدمه نزده باشه. میخوام بگم که خیلی اوضاع بیریختی دارن خلبانا و مخصوصا مأموریت‌های برون مرزی که تو خاک دشمن میرن. میگم خیلی نمیخوام وارد دیتیل خودش بشم، فقط قبول کنید خیلی ترسناکتر از تو کابین تنگی که داستان پرواز در شب باشه، شما افق هم تشخیص نمیدید، دچار خطای دید میشی و خیلی چیزای دیگه، فشار جی که خلبانا تحمل میکنن و اینها و سرعت همه اتفاقات. این خلبانا برای چی میرفتن؟ اگه بگیم برای پول میرفتن نمیشه. بیایم قضیه رو حزبی کنیم، بگیم نمیدونم به چیز خاصی باور داشتن، به نظر من باز آوردیمشون پایین. نه، دلی بوده، یه جنونی تو اینا بوده. حالا الان بازترش میکنم. حالا چرا دارم اینو میگم؟ مثلا چه ربطی داره به دلی کار کردن؟ من یه عادتی از بچگی داشتم، من همیشه دوست دارم فیلم‌های واقعی رو ببینم. اصلا کاری به مثبت منفی بودنش ندارم. یعنی پابلو اسکوباری هم که قاچاقچی بود، قاتل بود، برای من الهام بخش. هیتلر برای من الهام بخشه. میگم کاری به درست و غلطش ندارم، یک بعدی داره، اون بعد الهام بخش. خب من اینا رو میبینم خیلی حال میده، اصلا خوشحال میشم، موهای بدنم سیخ میشه و فکر میکنم و از اینا الهام میگیرم. حالا چه الهامی؟ چجوری اصلا اینه چرا این اتفاق در من میفته؟ الان میگم، الان بازش میکنم. این که میبینید میگم الان بازش میکنم چون یه ذره مفصله، در حد کلمه نیست. دلی کار کردن ترید، اول بگم یعنی چی، باید برم سراغ اون. دلی کار کردن ترید، دلی ترید کردن و این کار دوست داشتن، یعنی اینکه شما فرض کن تا آخر عمرت هیچ وقت قرار نیست رو حساب ریل کار بکنی. مثل یه بازی میمونه تو گوشیت. اگه شما روزی به جایی رسیدی که بگی آقا اصلا من نمیخوام ریل کار کنم، اصلا یه بازیه برای من دوست دارم این بازی رو یاد بگیرم و هر روز انجامش بدم، اون موقع داری دلی کار میکنی، اون موقع علاقه داری. خیلی حرفا، به این جمله فکر کنید، واقعی هم فکر کنید، درونتون رو ببینید. میخوام چند تا آدم رو بگم، حالا همشون ایرانی هن، همشون هم مربوط به جنگ ایرانه، ولی خیلی نگاه حزبیش برام نیست. گفتم همه داشتن، همه جای دنیا داشتن. آقا من این که میگم کارگزاری WM مارکت بیمه 5 میلیون یورویی داره، اصلا میدونید به چه دردی میخوره؟ تا حالا به این فکر کردید چی رو بیمه کردن؟ این رو بیمه کردن، چون این اتفاق در طول این سالها افتاده، چیزی نیست که هر هفته رخ بده، ولی خیلی اتفاق ما دیدیم که افتاده. آقا سرور اینا آتیش بگیره، منفجر بشه، هر اتفاقی بیفته، یه کارمندشون برای شما آزاری ایجاد بکنه، حساب‌ها رو دستکاری بکنه، اینا بیمه دارن و تمام تعهدات مالیشون رو پاس میکنن. این بیمه به این درد میخوره. یعنی ما دیگه نگرانی نداریم در مورد هر اتفاقی که تو این شرکت داره میفته. میگم زلزله بیاد اونجا کن فیکون بشه، موشک بخوره، پولمون، معاملاتمون با تعهد سر جاش. ببینیم اینا چی میشه گرفت. یه کسی رو داریم به نام خلبان محمود اسکندری. باورتون نمیشه توی صنایع هواپیمایی ساعت 4 بعد از ظهر میرفتیم میرسیدیم، کارمنداش میفهمیدن محمود اسکندری اومده اف سی اف بپره، نمیرفتن. برای خاطر چی؟ برای خاطر که ای بی کلاین رو محمود ببینن. سرچ بکنید مستند و اینا، خیلی در موردش زیاده، داستان زندگی جالبی داره. اصلا تو یوتیوب سرچ کنید محمود اسکندری خلبان، خیلی میاد. کتاب هم حتی در موردش نوشته شده. حالا یه مثال بزنم از این آدم که چی کار کرده، بعد ببینید من چیشو الهام میگیرم. در در یک عملیات هوایی یکی از فانتوم‌های F4 ایران آسیب میبینه، میره سوریه به جای اینکه برگرده ایران. این عملیات اونور عراق بوده، نه مرزش با ما. این هواپیما میمونه، درستش میکنن و اینا. خب میگفتن حالا یکی باید بره اینو بیاره. خب گفتن کی بره بیاره؟ ایشون رفته آورده. داستان آوردنش چیه؟ خیلی خلاصه میخوام بگم، مفصل این داستان هست، کاری به خلبانیش نداشته باشید. ببینید در ذهن این آدم چی میگذشته. ایشون میخواد اینو بیاره. سوریه اون موقع یه سری روابط با عراق داشته، میگه نه سوخت بهت میدم،
نه بهت اجازه میدم اسلحه و مهمات حمل کنی، بدون موشک، بدون حتی توپ جلو جنگنده و بدون سوخت. یعنی باید بلند میشده رو هوا سوختگیری میکرده و میرسیده اینجا. موضوع اینقدر برای صدام حیثیتی بوده که صدام برای زدن این فانتومی که رفته بوده سوریه جایزه گذاشته بوده و یه جورایی اصلا داستان خیلی نمایشی تر از این حرفا شده بوده. کل عراق چه پدافندش چه هواپیماش گشت میزدن، منتظر این بودن. سوریه هم یه آماری به اونا داده بوده، اونا میدونستن کی قراره این هواپیما بلند شه. محمود اسکندری بدون اینکه به کسی بگه، یعنی همین الان که دارم میگم تجسم وقتی میکنم، وقتا فضاش رو یه دقیقه تجسم بکنید، میاد میگه اینا همه جا دنبال منن، مافوق صوت میکنه. سعی میکنم اصطلاحاتی رو بگم که خیلی واضح تره. یه خط صاف میکشه و از وسط عراق میاد ایران، چون همه فکر میکردن قاعدتا میره تو مرز، میره اونجا و مسیرهای مخفی. نه، تازه تانکر سوختش هم رو بصره میندازه میاد، بصره یا بغداد میندازه میاد. ببین اینجا یه اتفاقی داره میفته. این آدم اگه بگیم شجاعه نیست، این یه چیز فراتر از شجاعته. انگار برای محمود اسکندری این یکیش بودا. برید تو یوتیوب سرچ کنید اصلا ببینید این چی کار کرده. بعد یه نکته جالب داره، خطرناکترین کارهای جنگو کرده. قاعدتا الان شما پیش فکر میکنید این آدم در جنگ مرده. خیر، این آدم با اینکه رکورد داره، یعنی برید در یوتیوب ببینید کارهای غیر ممکن رو کرده. یکیش این بود که خیلی خلاصه گفتم و شاید منظر شما این چیز پیچیده‌ای نبود، در جنگ نمرده. یعنی در جنگنده شهید نشده یا فوت نکرده. میدونید چه جوری مرده؟ سال 81 با تصادف رانندگی مرده. یعنی میخوام بگم بعضی موقع ما از ترید میترسیم، بعد به خودمون میایم 10 سال دیگه میبینیم باختای زندگیمون رو دقیقاً جای دیگه ای دادیم، نه اون تریدی که ازش میترسیدیم. چه چیزی در ذهن این اتفاق افتاده؟ این براش انگار یه چالش بوده، اون کاره رو میخواسته انجام بده. چون مگه هیچ جوری هیچ توجیه دیگه ای نداره. بگیم شجاع بوده، بگیم نمیدونم ایمان داشته، اینا من نمیتونم اینا رو قبول بکنم. نمیگم آدم بی ایمانی بوده، قصد جسارت ندارم به اون دیدگاه، نه، ولی نه، این آدم یه چیز دیگه ای داشته. خب این یک. بعد وایسید میخوام بگم چه برداشتی از اینا میکنم، چون 2 تا اتفاق برای ما میفته اگه به اینا فکر کنیم. اینا رو دارم اسم میبرم، دوست داشتید برید مستنداشو ببینید. یه کسی دیگه ای رو داشتیم در جنگ که تک‌تیرانداز بوده اصطلاحاً، به نام شهید عبدالرسول زرین که رکورددار عجیب غریبه شلیک موفقه. عددش هم دقیقا یادم نیست، یه اختلاف زیادی داره با حتی چیزها. باز بگم بحثم حزبی نیست، اصلا کاری به هیچ چیش ندارم. داشتن با این آقا مصاحبه میکرد، فیلمش هستا که نمیدونم اسمش چی بود اون موقعی که من نبودم، اینه که میرفتن در جبهه‌های جنگ با سربازا، با ایشون دارن مصاحبه میکنن، با لبخند داره حرف میزنه. چون برای سرش هم جایزه گذاشته بودن، نمیدونم تیر ترکش چیه، میاد میخوره، در حین اینکه داره با دوربین حرف میزنه گوشش، اون ترکشه میتونه بره تو سرش، گوشش میپره و خون میاد. انشالله اگه بتونیم فیلمش رو براتون بذاریم، حالا هم از نظر قوانین یوتیوب و داستانایی که داریم، ولی سرچ بکنید هست. اصلا یه عکس معروف داره با اون گوشی که پریده. بچه‌ها لحظه لحن این آدم عوض نمیشه، لبخندش از رو صورتش نمیره، به مصاحبهش ادامه میده، حتی نمیشینه زمین. چه چیزی در مغز این آدم میگذره؟ اصلا چیزی که داریم ما میبینیم یک رفتار غریزیه، به دین و ایمون دیگه ربطی نداره. با غریزی تو تپ خوردی، الان یکی بیاد بزنه پشت من اینجوری میشم. تو گوشت رفته تو خط مقدمی، چجوری مغز تو کار میکنه که داری با خنده ادامه میدی؟ یه کسی دیگه اسمش متاسفانه یادم نیست، یه فیلمی از روش ایرانی‌ها ساختن که فکر میکنم اسمش یادم نیست، بازی کرده. اسم فیلمش فیلم شماره 10. من رفتم در مورد این آدم خوندم. اون فیلم رو ببینید، داستانش رو ببینید. خیلی خلاصه بخوام بگم، یه آدمی اسیر میشه، اطلاعات داشته،
اردوگاه اسارت عراق پدر اینو در میاره، یعنی شکنجه های روحی و جسمی. خیلی هاش اصلا نمیتونم بهتون بگم، برید مستندش رو بخونید متوجه میشید. انقدر این شکنجه ها بد بوده تو اون فیلم نتونستن بذارنش. اون موقع صدام گویا میگفته که هر یه نفری که از اردوگاه فرار کنه اسیرا 3 نفر رو اعدام میکنه. برای همین حتی مراجع تقلید اعلام کرده بودن که فرار از اردوگاه مثل این که نمیدونم مکروه حرام چیه، خلاص یه داستانی بود. یعنی میخوام بگم این نکته رو میخوام بگم، یه نفر فرار میکرده 3 نفر رو میکشتن و این آدمو بالاخص چون میدونستن رده داشته، اطلاعات داشته، بسیار اذیت میکردن. یعنی هر آن چیزی که در ذهنتون میاد و بریزید دورا. روزی که خودم خوندم اصلا واقعا حالم تا 2 روز بد بود. این آدم از اردوگاه فرار میکنه که اصلا اینکه تو بتونی اونجا فرار کنی خودش داستانه. قاعدتا الان من و شما چی فکر میکنیم؟ ما بودیم چیکار میکردیم؟ جسارت به شما نمیکنم، من بودم چیکار میکردم؟ آقا اینا اینجوری دارن من اذیت میکنن، فرار کردم بس برم دیگه. بچه‌ها در حد این آدم رو اذیت کرده بودن که الان میگم آخر عمرش اصلا چی شد، یعنی چه فشار روانی روش بود. شما الان فکر میکنین این فرار کرد چی شد؟ فرار کرد؟ این آدم فرار میکنه، میره به دستگاه بیسیم میرسه، اسامی اسیرایی که اونا به هلال احمر اعلام نکرده بودن و روی فرکانس گارد میخونه که همه بشنون. بعد برمیگرده اردوگاه خودش معرفی میکنه که به خاطر فرار این 3 نفر دیگه کشته نشه. این بزرگی کجا میاد؟ میگم ایرانی نیستن. داست اسموند فیلم ستی قره‌ای قبلا توی پلیلیست چیز توضیح دادم، برید ببینید فیلمش هست، ببینید این آدم چیکار کرده. عجیبه. خب اینا عجیبن. کاری هم به دیدگاهاشون اصلا نداشته باشیم. خب هیتلر بریم ببینیم چیکار کرده. مایکنفشو بخونید. نبرد من هیتلر خود کتابه یه بحثه. اصلا اگه میخواید از هیتلر الهام بگیرید به اینکه اون تو چی نوشته فکر نکنید، اینکه در چه شرایطی اونو نوشته مهمه. اینو برید در موردش مطالعه کنید. کوتاش کنم، حوصله‌تون سر میره معمولا. آقا آدم اینا رو میبینه 2 تا اتفاق درش میفته. 1، من اینجوریم، تجربه منه، زیسته من این شکلی بوده. من اینا رو میبینم بعد دغدغه‌های خودم مسخره میشه برام، خجالت میکشم. اینو جدی دارم به خودم میگم. مثلا من آدم ریسک گریزی بودم. خب زهر میکردم حالا بد میشد، حتی شده مثلا اون اوایل یه دونه استاپ هم نمیتونستم تحمل کنم. ببین من میرفتم میدیدم اینا اینجوری هن و امثال اینا، بعد من یه دونه استاپ میخورم، رفتار هیجانی و نمیدونم ناامیدی و استرس و اصلا آدم خجالت میکشه از اون واکنشش. این اولین و مهمترین الهامیه که میشه اینا از اینا بگیریم. فضای مجازی جامعه داره به ما راحتی رو نشون میده، هر کی انگار خوشبخته و راحت پول در آورده. خب معلومه من خودم بخوام با اون مقایسه کنم، چه ترید اذیتم میکنه، نه فقط ترید، هر کار دیگه ای بخوام راه بندازم میگم مثلا من باید سختی بکشم فلان کنم، اینه دیگه. درسته؟ ولی واقعا اینجوری که نیست که، اون نمایشیه. اینا رو آدم میبینه دغدغه خودش میاد پایین، یعنی یکم خجالت میکشه به خودش میاد. دوما میخواید بدونید دلی کار کردن یعنی چی؟ یعنی کار اینا. میگم کاری به مدل فکری، کاری به فکر مدلش ندارم. خب این یعنی دلی دیگه تعریف دیگه ای نداره. میگم چه اینا چه خارجی ها چه هرکی، اصلا یهودی ها هرکی، اینه، این دلیه، اینه. به اینا فکر کنید، اینا رو ببینید، برید 4 تاشو گوش بدید و خواهش میکنم همزاد پنداری کنید. مثلا داستان برگردوندن فانتوم محمود اسکندری به ایران رو مثل موقعی ببینید که 4 تا استاپ پشت سر هم خوردی میخوای معامله 50 بگیری اونا رو جبران کنی. این شرایط برای مغز عیناً یکیه. اینه که میگم اینجوری الهام بگیرید. همین، مفصلش نکنم، تیتروار گفتم که حالا خواستید بیشتر میتونید برید در مورد این اسامی که گفتم سرچ بکنید و این همزاد پنداری مهمه. اینا عین همنا، کار ما با اونا عیناً یکی بوده. نگاه بکنید.
همین، ممنون که وقت گذاشتید. کامنت کنید نظرتون رو، چون مهمه برام بدونم نظرتون چی بود در مورد این صحبت. برای زیاد شدن کامنت نمیگم، واقعا این برام مهم بود. و همین، روز و شبتون بخیر. خداحافظ.